سلام، به آرزو تایم خوش اومدین. من آرزو هم و امروز میخوام براتون چند مدل فینگر فود خیلی آسون درست کنم به صورت سرد و گرم. خب اول از همه بریم سراغ درست کردن کلابه. روی نون توست یه مقدار سس مایونز یا هر سس دیگه‌ای که دوست دارین میزنیم. 2 لایه کالباس میذاریم. من از قبل کالباسامو به اندازه نون توست در آوردم. یه ورقه پنیر گودا میذارم و مجددا 2 لایه کالباس. روی آخرین لایه کالباسم هم یه مقدار سس میمالم و نون توستمو میذارم روش. حالا اینطوری با نوک چاقو از وسط نصفش میکنم. به همین آسونی کلاب کالباس و پنیرمون آماده شد. خب یه فینگر فود آسون دیگه هم درست کنیم، بعد بریم با هم دیگه سوخاریشون کنیم. واسه این یکی اول دور نون توستامو میگیرم. کالباسامو سایز نون توست میکنم. بعد اینطوری نون توست رو به 4 قسمت تقسیم میکنم و بعدش کالباسا رو. پنیرم هم همینطور. برای این فینگر فودم روی نون توستمون سس میزنیم، 2 لایه کالباس میذاریم، یه ورق پنیر گودا و 2 لایه دیگه کالباس. روی لایه آخری رو هم سس میزنیم و نون توستمون رو میذاریم روش. در آخر هم با یه خلال دندون فیکسشون میکنیم و با یه گوجه گیلاسی یا زیتون یا هر چیزی که دوست دارین تزیینش میکنیم. اینم از فینگر فود سردمون. حالا بریم سراغ سوخاری کردنشون. خب برای سوخاری کردنشون تخم مرغامون رو توی یه کاسه میشکنیم. همشون میزنیم تا از هم دیگه باز بشن و یه دست بشه. بعد بهش نوک پیمون نمک، نصف پیمون پودر سیر، نصف پیمون آویشه، یکم فلفل سیاه و یکم فلفل قرمز اضافه میکنم و خوب همش میزنم. حالا اینطوری فینگر فودامو میذارم توی تخم مرغ. این کار رو سریع انجام بدین تا نونتون خیلی توی تخم مرغ خیس نخوره. بعدم به خوبی توی پودر سوخاری میغلطونمش. من از پودر سوخاری پانکو استفاده میکنم چون خیلی کمک میکنه که سوخاریامون ترد از آب در بیاد. واسه کلابا هم همینطور. حالا یه مقدار روغن میریزم توی مایتابه و با سویه کم میذارم تا داغ بشه. بعد سوی گازو میذارم روی شعله متوسط رو به بالا و فینگر فودامو میذارم توی مایتابه. وقتی یه طرفش سرخ شد به طرف دیگه میچرخونیمش. به همین صورت 4 طرفش رو سرخ میکنیم. در آخر میذارمش روی توری تا روغن اضافیش گرفته بشه. این کار خیلی کمک میکنه که سوخاریاتون ترد بمونه و نرم نشه. حتما این کلاب و فینگر فود رو تست کنین، مطمئنم که عاشقش میشین. لینک این ویدیو یادتون نره و پیشنهاد میکنم حتما پستای دیگه من ببینین که کلی ویدیوی جذاب دیگه واسهتون درست کردم.